اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قوما دوستا و بیننده، امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین. هر کس که خوش داره، شوق داره که کارهای خوب در معاشره زیاد شونه و پروموت شونه و کارهای خوب در معاشره زیاد شده بوره، حتما این ویدیو را تا آخر شه توخ کنین، گوش کنین و اگر شما خواسته باشین قد از ما همکاری کده میتونین در این بخش. اول فهمیگه بسته که بعضی دوستا که یوتیوب چینل داره، دوستا شکایت ها داره که اونا چیزای صحیح پست نمونه. باز مو تصمیم گرفتیم تیمی وایس آف هزاره نیوزی تصمیم را گرفته که در بین معاشره هر اولاد از ما شما هر قابلیتی که داشته باشه اونا ویدیو گرفته برای از ما شیر کنه و او را ما بله یوتیوب شیر مونیم و اگر از 5000 زیادتر ویو گرفت او را کست ما کیش پرایس هم میدیم و دیگه یک سرتیفیکیت از طرف تیمی وایس آف هزاره هم دیده میشه. قد از قاطی اگر دوستا میتونه این ویدیو رو جور کنه، اولادایش کو قابلیت داره، کارهای خوب است، شما میتونین که چینل وایس آف هزاره نیوز سابسکرایب کنین برای یوتیوب و همچنان شما میتونین که برای از ما ویدیو رای کنین تاکه ما ویدیوزی اولادایشون را پست کنیم و اولادتا برای امو خوبی چیزا که شما میخواین در مابین معاشره زیادتر شونه اونا برای از ما کار کنه بهترین. قد از دوستا یک چیز دیگر هم تیمی وایس آف هزاره نیوز میخوایم که از طرف چینل اعلان کنم بلدشم که دوستایی که اگر میخواین والنتیرلی قد تیم وایس آف هزاره نیوز کار کنن اونا را مو این موقع را هم میدی که اونا روزی هفته و روزی یکشنبه را کسته باین جایم از مو کارم از مو و امیتر مو اونا را کسته کار وغیره یاد میدی، فوتوگرافی وغیره یاد میدی، امیتر ویدیو شوتینگ وغیره اونا را یاد میدی. قد از قاطی اگر او دوستا چینل داشته باشه بله چینل چی هم کار مونیم تاکه اونا هم بتونه از طریق یوتیوب یا اگو سوشل میڈیا پیج که اونا دارن از او درآمد کرده بتونه. قد از قاطی اونا قد از مو هم همکاری کنن در بخش ویدیوگرافی و فوتوگرافی این چیزا را هم مو یاد میده. دیگه هر بچه که هر قابلیت داشته باشه ویدیوی خوری کنه برای از مو از بله پیج وایس آف هزاره نیوز هم شیر مونیم و همچنان بله یوتیوب وایس آف هزاره نیوز شیر مونیم. اگر بله یوتیوب 5000 ویو گرفت مو اونا را کست کیش پرایز هم میدیم و قاطی سرتیفیکیت وغیره هم میدیم. دوستا اگر شکایت شم در جای باشه که شما میگین کارهای خوب در معاشره نموشه، حتما چینل وایس آف هزاره نیوز سابسکرایب کنین و برنامه خوبی از مورا برنامه خوبی که در معاشره جاری است او برنامه را شما میتونین که از وایس آف هزاره نیوز از یوتیوب چینل و از فیسبوک چینل شما بلدیزمو بیننده باشین. و همچنان دوستایی که میخوای ویدیو رای کنه اونا میتونه که در نمبر وایس آف هزاره نیوز در واتساپ شه از فایل کسته داکومنتس خورا ویدیو فایل خورا برای از مرایی کنه تاکه مو بتونیم او کارهای خوب از شما را برای معاشره برای مردم نشان داده بتونیم از چینل وایس آف هزاره نیوز. و دوستایی که میخوای والنتیرلی قد از مو کار کنه در بخش فوتوگرافی، ویدیوگرافی و حتی اگر میخواین که چینل خود خورا پروموت کنن بله چینل کار کنن اونا هم میتونه در نمبر وایس آف هزاره نیوز در واتساپ از مو رابطه کنن. قد از قاطی آخری اعلانی است که دوستایی که میخوای تبلیغات دکان خو کنه، تبلیغات کاروبار کنه، اونا هم میتونه قد از مو در نمبر وایس آف هزاره نیوز در واتساپ وایس آف هزاره نیوز رابطه کنه تاکه مو بتونیم کارهای از اونا را هم در پیش مردم اشته و اونا را کارهایش را مو پروموشن شی بتونیم. از تمام شما اجازه میطلبم انشالله که در دعای همیشه یاد کنیم و جوانا را تایجوری بدیم کارهای خوبی که در معاشره جاری است پوتکین هم نه روی در روی مردم باید. از این خاطر وایس آف هزاره نیوز این تصمیم را گرفته تاکه قابلیتی که در مابین معاشره است اونا را روی در روی مردم پیش کنند. از تمام شما گزارش منم که ویدیو را شیر کنین تاکه در دست جوانا برسه و جوانا بتونه ویدیوهای خود گرفته برای از مرایی کنه تاکه ما اونا را برای شما رسیدگی بتونیم. و السلام، خوش باشین، سلامت باشین.